ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز یاد دارند که پس از بهرام گور پسرش یزدگرد بر تخت ایران نشست و پس از حکمرانی عادلانه 18 ساله چشم بر دنیای فانی بست. یزدگرد را 2 پسر بود، پیروز و هرمز، و از بس که پسر خردی خردمندی و شرم و آهستگی داشت، شاه تخت و تاج را به او وصیت کرد. پیروز نزد شاه هیتالیان فغانیش رفت و از او لشکر خواسته به برادرش تاخت و او را از تخت برکنار ساخت. 1 سال با داد و پند و بیگزند پادشاهی کرد، ولی 7 سال دیگر چنان خشکسالی آمد که هوا را دهان خشک چون خاک شد. با تدبیر شاه آن آفت مرگبار گذشت و سال 8 آسمان از ابری با آفرین دوربار گشت. پس آن شاه پیروز همراه برادرش هرمز و پسرانش قباد و بلاش ساز رزم کرد درست و جنگ تورانیان جست. شاه تورانیان خوشنواز چاه کند و رویش را پوشید و چون پیروز تند بر او حمله کرد، رو به فرار آورد. پیروز و بزرگان لشکرش به چاه افتادند و جز پسرش قباد همه جان دادند. بعد 1 ماه سوگواری پسر خردی پیروز شاه بلاش بر تخت شاهی شد و سرلشکرش سوفرای بر جنگ شاه توران راهی. از گفتار امروزه خواهد شنید که چی بار آوردان رزم باستان و به کجا کشید رشته داستان. گوینده ها گلرخسار صفی، عبدالرشید خوجمقلوف، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، نظر یزدانی و بنده. رزم سفرای با خوشنواز. چو آگاهی آمد بری خوشنواز، به دشت آمد و جنگ را کرد ساز. به بیکند شد رزمگاه گزید، که چرخی روان روی هامون ندید. و از این روی پرکینه دل سفرای، به کردار باد اندر آمد ز جای. چو شب تیره شد پهلوان سپاه، به پیلان آسوده بربست راه. طلایه همی گشت بر هر دو روی، جهان شد پر آواز پرخاش جوی. غوی پاسبانان و بانگ جرس، همی آمد از دور و از پیش و پس. چونین تا پدید آمد آن تیغ شید، در و دشت شد چون بلور سپید.
دو لشکر همه رزم را ساختند، درفش بزرگی برافراختند. از آواز گردان پرخاشخر بدرید مرد اژدها را جگر. هوا دم کرگس شد از پر تیر، زمین شد ز خون سران آبگیر. به هر سو که دیدی تل کشته بود، که را از یلان روز برگشته بود. بجنبید از قلبگه سوفرای، سپاه اندر آمد به تندی ز جای. وزان روی با تیغ کین خوشنواز، بجنبید و آمد به تندی فراز. بدید آنکه شد روزگارش درشت، اینان را بپیچید و بنمود پشت. چو بادی دمان از پسش سوفرای، همه تاخت با نیزه جانگزای. بسی کرد از آن نامداران اسیر، بسی کشته شد هم به شمشیر و تیر. همه تاخت پیشی کهندیش رسید، بره بر بسی کشته و خسته دید. ز بالا نگه کرد پس خوشنواز، سپه را ز هامون نشیب و فراز. همه راه پر کشته و خواسته، شد و دشت چون باغ آراسته. سلیح و کمرها و اسپی رهی، ستام و سنان و کلاه مهی. همه برد هر کس سوی سوفرای، تلی گشت چون کوه البرز جای. ببخشید یک سر همه بر سپاه، نکرد آنچنان چیزی ترکان نگاه. به لشکر چنین گفت که امروز کار، به کام دل ما بود از روزگار. چو خورشید بنماید از چرخ دست، بر این دشت خیره نباید نشست. به کینی شاهنشاه ایران شویم، بر این دیش به کردار شیران شویم. همه لشکرش دست بر بر زدند، همه هر کسی رای دیگر زدند. بر این هم نشان تا ز خم سپهر، پدید آمد آن زیور تاج مهر. تبیره برآمد ز پرده سرای، نشست از بری بارگی سوفرای. فرستاده آمد از خوشنواز، به نزدیک سالار گردن فراز. که از جنگ و پیکار و خون ریختن، نباشد جز از رنج و آویختن. دو مرد خیرتمند گرد جوان، به دوزخ فرستیم هر دو روان. اگر بازجوی رهی بخردی، بدانی که این کار بود ایزدی. نه برباد شد کشته پیروز شاه، کز اختر سر آمد بر او سال و ماه. گنهگار شد زان که بشکست عهد، گزین کرد حنظل بینداخت شهد. کنون بودنی بر سر ما گذشت، خنک آنکه گرد درشتی نگشت. اسیران و آن خواسته هرچه بود، زر و سیم و از گوهر نابسود. ز اسب و سلیح و ز تاج و ز تخت، که بر دشت بگذشت پیروز رخت. فرستم همه نزد سالار شاه، چه از ویژه گنج و چه چیز سپاه. که پیروزگر سوی ایران شوی، و نزدیک شاهی دلیران شوی. نباشد مرا سوی ایران بسیچ، تو از عهد بهرام گردن مپیچ. شهنشاه گیتی ببخشید راست، مرا ترک و چین است و ایران تو راست. چو بشنید پیغام او سوفرای، بیاورد لشکر به پرده سرای. فرستاده را گفت پیش سپاه، بگوی آنچه بشنیدی از رزمگاه. بیامد فرستاده خوشنواز، بگفت آنچه بود آشکارا و راز. چنین گفت با لشکرش سوفرای، که اکنون بر این در چه بینید رای. چنین گفت لشکر که فرمان تو راست، بدین آشتی رای و پیمان تو راست. به ایران نداند کسی از تو به، به ما بر توی شاه و سالار و مه. چنین گفت با سرکشان سوفرای، که امروز ما را جز نیست رای. کز ایشان از این پس نخواهیم جنگ، به ایران بریم این سپه بیدرنگ. که در دست ایشان بود کیقباد، چو فرزند پیروزی خسرو نژاد. همان موبدی موبدان اردشیر، ز لشکر بزرگان برنا و پیر. اگر جنگ سازیم با خوشنواز، شود کار بیسود بر ما دراز.
کشند آن که دارند از ایران اسیر، قباد جهانجوی و چون اردشیر. اگر نیستی در میانه قباد، ز موبد نکردی دل و مغز زیاد. یکی ننگ باشد که تا رستخیز، شود در میان دلیران جهیز. فرستاده را نقص پاسخ دهیم، بدین آشتی رای فرخ نهیم. مگر باز بینیم روی قباد، که به او سری پادشاهی مباد. همان موبدی موبدان اردشیر، کسی را که دارند بر ناو پیر. سپاهش همه خواندند آفرین، که این است پیمان و آیین دین. فرستاده را خواند پس پهلوان، سخن گفت با او به شیرین زبان. چنین گفت که این ایزدی بود و بس، جهان بد سگالت نگوید به کس. بزرگان ایران که گشتند اسیر، قباد است با موبدی اردشیر. دیگر هر که دارند بر پای بند، فرستید تا زمنش ارجمند. دیگر خواسته هر چی دارید نیز، ز دینار و تاج و ز هر گونه چیز. یکایک فرستید نزدیک من، به پیش بزرگان آن انجمن. به تاراج کشتن نیازیم دست، که ما بی نیازیم و یزدان پرست. ز جیهون به روز دهم بگذریم، و زان پس همه خاک را نسپریم. همه هرچی گفتم تو را گوش دار، چو رفتی یکایک برو برشمار. فرستاده هم بر زمان گشت باز، بیامد گرازان سوی خوشنواز. بگفت آنچه بشنید و او گشت شاد، همانگاه برداشت بند از قباد. هم از موبدی موبدان اردشیر، کسی را که بودند از ایران اسیر. همه خواسته سر به سر گیرد کرد، کجا یافت از خاک دشتی نبرد. همان تخت با تاج پیروز شاه، هر آنچی پراکنده بود در سپاه. فرستاد یک سر سوی سفرای، به دست یکی مرد پاکیزه رای. بازگشتن قباد به ایران زمین. چو لشکر بدیدند روی قباد، ز دیدار او انجمن گشت شاد. همان موبدی موبدان اردشیر، اسیران که بودند بر ناو و پیر. بزرگان همه خیمه بگذاشتند، همه دست بر آسمان داشتند. که پوری شهنشاه را بیگزند، بدیدند با هر کی بود ارجمند. همانگه فرو هیشت پرده سرای، سپهبد به اسپ اندر آورد پای. ز جیحون گذر کرد پیروز و شاد، ابا موبدان موبد و کیقباد. چو آگاهی آمد به ایران زمین، از آن نیک پی مهتری بافرین. هم از جنگ و پیکار با خوشنواز، زیرایی چنان مردی نیرنگ ساز. که از جنگ برگشت پیروز و شاد، کشاده شد از بند پای قباد. همین موبدی موبدان اردشیر، کسی را که بردند از ایران اسیر. بیاورد و اکنون ز جیحون گذشت، و ز ایران سپاه است بر آب و دشت. خروشی برآمد از ایران کی گوش، تو گفتی همه کر شود از خروش. بزرگان فرزانه برخاستند، پذیره شدن را بیاراستند. بلاشان زمان تخت زرین نهاد، که با پهلوان برنشاند قباد. چو آمد به شهر اندرون سوفرای، بزرگان برفتند یک سر ز جای. پذیره شدن را بیاراست شاه،
همی رفت با آن که بودش سپاه. بلاشان زمان دید روی قباد، رها گشته از بند پیروز و شاد. مرو را سبک شاه در بر گرفت، ز هیتال و چین دست بر سر گرفت. زیرا اندر ایوان شاه آمدند، خلیده دل و کینه خواه آمدند. بفرمود تا خان بیاراستند، می و رود و رامشگران خواستند. همی بود جشن نه بر آرزوی، ز تیماری پیروزی آزاد خوی. همه چامگو سوفرا را ستود، به بربط همه رزم توران سرود. میهان را همه چشم بر سوفرای، از او گشته شاد و بدو تازه رای. همه شهر ایران بدو گشته باز، کسی را که بود کینه خوشنواز. بدان پهلوان دل همی شاد کرد، روان را از اندیشه آزاد کرد. ببرد سوفرای از جهان بی همال، همی رفت از این گونه تا 4 سال. نبودی جز آن چیز کو خواستی، جهان را برای خدا راستی. چو فرمان او در جهان گشت فاش، به چربی بی پردخت گاه از بلاش. بدو گفت شاهی نرانی همی، بدان را زینیکان ندانی همی. همی پادشاهی به بازی کنی، ز کژی و از بی نیازی کنی. قباد از تو در کار داناتر است، بدین پادشاهی تواناتر است. به ایوان خویش اندر آمد بلاش، نیارست گفتن که ایدر مباش. همی گفت بی رنج تختین بود، که بی کوشش و درد و نفرین بود. پادشاهی قباد پیروز. 40 سال بود بر تخت نشستن قباد و اندرز کردن به میهان. چو بر تخت بنشست فرخ قباد، کلاه بزرگی به سر برنهاد. سوی تیسفون شد ز شهر ستخر، که گردنکشان را بدان بود فخر. چو بر تخت پیروزه بنشست گفت، که از من مدارید چیز نهفت. شما را سوی من کشاد است راه، بر روزی سپید و شبان سیاه. بزرگان کسی کو به گفتار راست، زبان را بیاراست کژی نخواست. چو بخشایش آرد به خشم اندرون، سری راستان خواندش رهنمون. نهد تخت خشنوده اندر جهان، بیابد بداد آفرینی مهان. دلی خویش اگر دور داری ز کین، مهان و کهانت کنند آفرین. هر آنگه که شد پادشاه کژگوی، ز کژی شود زود پیکار جوی. سخن را بباید شنیدن نخست، چو دانا بود پاسخ آری درست. چو داننده مردم بود آزور، همی دانش اون نآید ببر. هر آنگه که دانا بود پرشتاب، چه دانش مرو را چه در شوره آب. چنان هم کیا به دل لشکری، همی در نکوهش کند کهتری. توانگر کجا سخت باشد به چیز،
فرومایه‌تر شد ز درویش نیز. چو درویش نادان کند برتری، به دیوانگی ماند این داوری. چو عیبی تنی خویش داند کسی، ز عیبی کسان بر نگوید بسی. ستونی خرد بردباری بود، چو تیزی کنی تن بخاری بود. چو خرسند گشتی به داد خدای، توانگر شوی یک دل و پاک رای. گر آزاده داری تنت را ز رنج، تنی مرد به آز بهتر ز گنج. همان را که بخشش بود توشه برد، بمیردش تن نام هرگز نمرد. همه سر به سر دست نیکی برید، جهان جهان را به بد مسپرید. همه مهتران آفرین خواندند، زبرجد به تاجش برافشاندند. جوان بود سالش 51، ز شاهی ورا بهره بود اندکی. همی راند کار جهان سوفرای، قباد اندر ایران نبود کد خدای. همه کار او پهلوان راندی، کسی را بری شاه ننشاندی. نه کشور بود او را نه فرمان و رای، جهان زیر دستوری سوفرای. بدگمان کردن ایرانیان قباد را از سوفرای و کشتن او سوفرای را. چنان بود تا 21 ساله گشت، به جام اندرون باده چون لاله گشت. بیامد بری تاجور سوفرای، به دستوری بازگشتن به جای. سپهبد خود و لشکرش ساز کرد، بزد کوس و آهنگ شیراز کرد. همی رفت شادان سوی شهر خویش، ز هر کام برداشته بهر خویش. همه پارس او را شده چون رهی، همه بود جز تاج شاهنشهی. برام بود که من شاه بنشاندم، به شاهی برو آفرین خواندم. گر از من کسی زیشت گوید بدوی، ورا سرد گوید براند ز روی. همی باج جستی ز هر کشوری، ز هر نامداری و هر مهتری. چو آگاهی آمد سوی کیقباد، ز شیراز و از کار بیداد و داد. همی گفت هر کس که جز نام شاه، ندارد از ایران نه گنج و سپاه. نه فرمانش باشد به چیز نرای، جهان شد همه بنده سوفرای. هر آن کس که بود رازدار قباد، برو این سخنها همی کرد یاد. که از پادشاهی به نام بسند، چرا کردی ای شهریاری بلند. ز گنجی تو آگنده تر گنجی او، بباید گسست از جهان رنج او. همه پارس چون بنده او شدند، بزرگان پرستنده او شدند. ز گفتار بد شد دل کیقباد، ز رنجش به دل بر نکرد ایچ یاد. همی گفت اگر من فرستم سپاه، سری او بگردد شود رزم خواه. چونو دشمنی کرده باشم به گنج، از او دید باید بس درد و رنج. کند هر کسی یاد کردار اوی، نهانی ندانند بازار اوی. ندارم در ایران همی رزم خواه، کزیدر شود پیش او با سپاه. بدو گفت فرزانه من دیش از این، که او شهریار شود بافرین.
تو را بندگانند و سالار هست، که سایند با چرخ گردنده دست. چو شاپوری رازی بیاید ز جای، بدرد دلی بدکنش سوفرای. شنید این سخن شاه نیرو گرفت، هنرها بشست از دل آهو گرفت. همانگه جهان دیده کیقباد، بفرمود تا برنشیند چو باد. به نزدیکی شاپوری رازی شود، بر آوازی نخچیر بازی شود. همان در زمان برنشاند ورا، زیری سوی درگاه خواند ورا. دو اسپه فرستاده آمد برای، چو باد خزان به فرمان کی. چو دیدش بپرسید سالار بار، وزو بستودان نامه شهریار. بیامد به شاپوری رازی سپرد، سواری سرافراز را پیش برد. چو برخواند آن نامه کیقباد، بخندید شاپوری مهرک نژاد. که بر سوفرا دشمن اندر جهان، نبودی جز او آشکار و نهان. چو بشنید فرمان بران را بخواند، سوی تیسفون تیز لشکر براند. چو آورد لشکر به نزدیک شاه، همان در زمان برگشادند راه. چو دیدش جهاندار بنواختش، بری تخت پیروزه بنشاختش. بدو گفت از این تاج بی بهرم، به بیهودن در جهان شهرم. همه سوفرا راست بهر از مهی، همه نام بینم ز شاهنشهی. از این داد و بیداد در گردنم، به فرجام روزی بپیچد تنم. از ایران برادر بودی کت خدای، بهستی ز بیدادگر سوفرای. بدو گفت شاپور که شهریار، دلت را بدین کار رنجم مدار. یکی نامه باید نوشتن درشت، تو را فر و نام و نژاد است و پشت. بگویی که از تاج شاهنشهی، مرا بهره رنج است و گنج تهی. توی باژخواه و منم با گناه، نخواهم که خوانی مرا نیز شاه. فرستادم اینک یکی پهلوان، ز کردار تو چند باشم نوان. چو نامه بدین گونه باشد بدوی، چو من باشم و لشکر جنگ جوی. نمانم که بر هم زند نیز چشم، نگویم سخن پیش او جز به خشم. نویسنده نامه را خواندند، به نزدیک شاپور بنشاندند. بگفت آن سخنها که با شاه گفت، شدان کلک پیچنده با باد جفت. چو بر نامه بر مهر بنهاد شاه، بیاورد شاپور لشکر براه. گزین کرد پس هر که بود نامدار، پراگنده از لشکری شهریار. خود و نامداران پرخاش جوی، سوی شهر شیراز بنهاد روی. چو آگاه شد زان سخن سوفرای، همانگه بیاورد لشکر ز جای. پذیره شدش با سپاهی گران، گزیده سواران و جوشنوران. رسیدند پس یک به دیگر فراز، فرود آمدند آن دو گردن فراز. چو بنشست شاپور با سوفرای، فراوان زدند از بد و نیک رای. بدو داد پس نامه شهریار، سخن رفت هر گونه دشخوار و خوار. چو برخواند آن نامه را پهلوان، بپژمرد و شد تنگ و تیره روان. چو آن نامه برخواند شاپور گفت، که اکنون سخن را نباید نهفت.
تو را بند فرمود شاهی جهان. فراوان بنالید پیش مهان. بر آن سان که برخواندی نامه را، تو دانی شهنشاهی خودکامه را. چنین داد پاسخ بدو پهلوان، که داند مرا شهریار جهان. از آن رنج و سختی که بردم ز شاه، که رفتم به زابلستان با سپاه. به مردی رهانیدم او را ز بند، نماندم که آید بر رویش گزند. مرا دست ها بود نزدیک شاه، همان نزدی گردان ایران سلاح. گر ایدون که بند است پاداش من، تو را رنجه کردن به پرخاش من. نخواهم زمان است و پایم ببند، ندارد مرا بندی او مستمند. ز یزدان و از لشکرش نیست شرم، که من چند پالودم خونی گرم. بدانگه کجا شاه در بند بود، به یزدان مرا سخت سوگند بود. که دستم نبیند مگر دستی تیغ، بر از آفتاب اندر آرم به میغ. مگر سر دهم یا سری خوشنواز، به مردی ز تخت اندر آرم به گاز. کنون بند فرمود بندم سزاست، سخنهای ناسودمندم جزاست. ز فرمان او هیچ گونه مگرد، تو پیرایدان بند بر پای مرد. چو بشنید شاپور پایش ببست، بزد نای رویین و خود برنشست. بیاوردش از پارس پیش قباد، قباد از گذشته نکرد ایچ یاد. بفرمود کو را به زندان برند، به نزدیک ناهوشمندان برند. ز شیراز فرمود تا هرچی بود، ز رنج و ز گنج و ز کشت و درود. بیارند یکسر سوی تیسفون، سپارد به گنجور او رهنمون. چو یک هفته بگذشت هر گونه رای، همی راند با موبد از سوفرای. چنین گفت پس شاه را رهنمون، که یارند با او همه تیسفون. همان لشکر و زیر دستان ما، ز دهقان و از در پرستان ما. گر او اندر ایران بماند درست، ز شاهی بباید تو را دست شست. بداندیش شاهی جهان کشته به، سری بختی بدخواه برگشته به. چو بشنید مهتر ز موبد سخن، ز نو تاخت و بیزار گشت از کهن. بفرمود پس تاش بی جان کنند، برو بر دلی دوده پیچان کنند. بند کردن ایرانیان قباد را و بر تخت نشاندن جاماسب برادرش را. چو آگاهی آمد به ایرانیان، کیان پیلتن را سر آمد زمان. خروشی برآمد ز ایران به درد، زن و مرد و کودک همه مویه کرد. به نفرین زبانهای ایرانیان، بیالود و برخاست راز از میان. برآشوفت ایران و برخاست گرد، همی هر کسی کرد سازی نبرد. همی گفت هر کس که تختی قباد، اگر سوفه را شد به ایران مباد. سپاهی و شهری همه شد یکی، نبردند نامی قباد اندکی. برفتند یکسر به ایوان شاه،
ز بدگوی پر درد و فریاد خواه. کسی کو بری شاه بدگوی بود، براندیشه بد بلاجوی بود. بکشتند و بردند از ایوان کشان، ز جاماسب جستند از آن پس نشان. که کهتر برادر بود و سرفراز، قبادش همی پروریدی بناز. ورا برگزیدند و بنشاندند، به شاهی برو آفرین خواندند. به آهن ببستند پای قباد، ز فر و نژادش نکردند یاد. یکی پور بود سوفرا را گزین، خردمند و پاکیزه و بافرین. جوان بی آزار و رزمهر نام، که از نام او بود پدر شادکام. سپردند بسته بدو شاه را، بدان گونه بدرای بدخواه را. که آن مهربان کینه سوفرای، بخواهد بدرد از جهان کت خدای. بی آزار رزمهر یزدان پرست، نسودی ببد با جهاندار دست. پرستیش همی کرد پیشی قباد، وزان کین نکرد هیچ بر شاه یاد. جهاندار از او ماند اندر شگفت، وزو بخششی مردمی برگرفت. همی کرد پوزیش که بدخواه من، پرآشوب کرد اختر و ماه من. گریدون که یابم رهایی ز بند، تو را باشم از هر بد سودمند. ز دل پاک بردارم آزاری تو، کنم چشم روشن به دیداری تو. بدو گفت رزمهر که شهریار، روان را بدین باره رنجه مدار. پدر گر نکرد آنچه بایست کرد، ز مرگش پسر کرم و تیمار خورد. تو را من بسانی یکی بندم، به پیشی تو اندر پرستندم. چگویی به سوگند پیمان کنم، که هرگز وفای تو را نشکنم. چو رزمهر گفتین و خسرو شنید، دلی شاه از خرمی بردمید. گریختن قباد و پناه گرفتن نزد هیتالیان. از او ایمنی یافت جان قباد، ز گفتار آن پرخرد گشت شاد. از آن پس بر او راز بگشاد و گفت، که اندیشه از تو نخواهم نهفت. کشاده است بر 5 تن راز من، جز این نشنود یک تن آواز من. بخوانیمشان و کشاییم راز، اگر مان بدان مردم آید نیاز. اگر بند برداری از پای من، چنان دان که برخوردی از رای من. چو بشنید رزمهر پاکیزه رای، سبک بند را برگرفتش ز پای. شبی تیره از شهر بیرون شدند، ز دیدار دشمن به هامون شدند. سوی مرز هیتال کردند روی، از اندیشگان خسته و راه جوی. بر این گونه سرگشته این 7 مرد، به اهواز رفتند تازان چو گرد. رسیدند پویان به پرمایه ده، بده در یک نامبردار مه. بدان خان دهقان فرود آمدند، ببودند و یک باره دم برزدند. یکی دختر داشت دهقان چو ماه، ز مشک سیاه بر سرش بر کلاه. جهانجوی چون روی دختر بدید، ز مغزی جوان شد خرد ناپدید. همانگه بیامد بر از مهر گفت، که با تو سخن دارم اندر نهفت. برو راز من پیش دهقان بگوی، مگر جفت من گردد این ماه روی.
بشد تیز و رازش به دهقان بگفت که گر دختری خوب را نیست جفت، یکی پاک انبازش آرم به جای، که گردی به اهواز بر کت خدای. گرانمایه دهقان بر از مهر گفت که این دختری خوب را نیست جفت. اگر هست شایسته فرمان تو راست، مر این را بدان ده که او را هواست. بیامد خردمند نزد قباد، چنین گفت که این ماه جفتی تو باد. پسندیده و ناگهان دیدیش، بران سان که دیدی پسندیدیش. قباد آن پری روی را پیش خواند، به زانوی کنداورش برنشاند. ابا او یک انگشتری بود و بس، که ارزی نگینش ندانست کس. بدو داد و گفت این نگین را بدار، بود روز کین را شوم خواستار. در آن ده به یک هفته از بحر ماه، همه بود و هشتم بیامد براه. بر شاه هیتالیان شد قباد، گذشته سخنها برو کرد یاد. بگفتان چه کردند ایرانیان، بدی را ببستند یک سر میان. بدو گفت شاه از بدی خوشنواز، همانا بدین روزت آمد نیاز. به پیمان سپارم تو را لشکره، از آن هر یکی بر سران افسره. که گر باز یابی تو گنج و کلاه، چغانی مرا باشد و گنج و گاه. مرا باشد آن مرز و ایران تو را، زی کردن نباشد پشیمان تو را. زبردست را گفت خندان قباد، که از این مرز هر کس نگیریم یاد. چو خواهی فرستند به مر سپاه، چغانی کی باشد که دارم نگاه. به شاه جهاندار دادش رمه، سلیح و سواران لشکر همه. پذیرفت شمشیر زن 30,000، همه نامداران گرد و سوار. ز هیتالیان سوی اهواز شد، سراسر جهان زو پرآواز شد. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.